تیزاب پاشی بر روی نفیسه نوری خانم 35 ساله افغان توجه جامعه مدنی را نیز به خود جلب کرد. شبکه فعالان مدنی تحت نام حمایت روز دوشنبه به عیادت این خانم به شفاخانه استقلال رفتند. کنشکا نصیری رئیس این شبکه در صحبت با رسانه‌ها گفت: از جانب جامعه مدنی امروز به عیادت خانمی که برویش اسید پاشیده شده بود آمدیم. همچون اعمال را جامعه مدنی افغانستان به شدیدترین الفاظ تقبیح میکنه. این عمل انسانی نبوده و کسایی که همچون عمل را انجام دادن از جمله ما انسان ها و ما افغان ها هرگز نیستند. خانم نوری روز دوم عید هنگام رفتن به خانه در ناحیه دهم شهر کابل در نزدیکی شهرک آریا از سوی افراد ناشناس مورد تیزاب پاشی قرار گرفت. این خانم در صحبت با رسانه‌ها گفت: ساعت 11:30 شب برمیگشتیم خانه. من همراه برادرزادایم، دخترکم در دستم بود. یک دفعه یک نفر یک بوتل از این پشت سرم گرفت رویم زد. خودش فرار کرد رفت. فقط همینقدر از خدا میخواهیم که پیدا شود. از دولت میخواهیم بسیار همکاری کنه، او را پیدا کنه و تا آخر عمر در هر نماز در هر لحظه زندگی بدوایش میکنم که از اولادایش ببینه خودش به نمیتونه سر دچار شود. قماندانی امنیه کابل نیز از پیشرفت در پیگیری این قضیه صحبت نموده و میگوید که عاملین این قضیه شناسایی شده اند. الیاس صالح، رادیو آزادی، کابل.